من که میدانم شبی عمرم به پایان میرسد نوبت خاموشی من سهرا میرسد من که میدانم به دنیا اعتباری نیست بین مرد و آدمی قول و قراری نیست من که میدانم اجل ناخوانده و بیدادگر در زده میآید و راه فراری نیست من که میدانم که تا سرگرم بزم هستیم مرگ ویران گرچه بی رحم و شتاب میرسد پس چرا عاشق نباشم آقا دوست داریم که یه لحظه من اگر موافقین که یه هنرمند دیگه هم که از بین رفت صدای جاویدی داره ایرج بستانی من گلگون ها رو بخونم بله عالی شادی عالی جناب سلطان آواز ایران مرحوم حضرت استاد اکبر گلپا بخوانید شادی روحش فاتحه مع الصلوات اللهم صل علی محمد و آل محمد از موافقین گلگون ها رو دیگه بله خود استاد گلپا هم خونده با ریتم استاد گلپا همین ریتمه گلگونه های من خواهش باید میشه گلگونه های وحشی دشت امیدم وقت سحر شد خاموشی شب رفت و فردا بیدگر شد من موندم تنهای تنها من ماندم تنها میان سرغم ها عزیزم سرغم ها گلگونه ها نامهربانی آتشم زد گلگونه ها بی همزبانی آتشم زد میخوام اکنون تا سرگاهان بخوانم افسردم دیوانم آزرده جانم گلگونه های وحشی دشت امیدم وقت سحر شد خاموشی شب رفت و فردا بیدگر شد من ماندم تنهای تنها من ماندم تنها میان سرغم ها سرغم ها دمتون گرم استاد ایرج سلطان قلبم کشیدی چرا سایه از سر من هرگز کجایی جدایی تو میشه باور من یار قدیمی همیشه صمیمی
به گلشن یاران قدر نصیب دل تو شکسته به موی سپید و به شعر خسته نازمون کرده غزل خوانی تو شور شادی و پریشونی تو با همه خاطره ها به مزار تو میاد شاخ این گل میارم اشک گل میذارم من تو رو به گنج بارون میدم بذار و مال فرا من تو رو به گنج بارون نمیدم بذار و مال فرا نمیدم دلم از تنهایی تو حتی یک نفس شدانی یه نقب که این بند خانمان میام فاطمه یکی دوتا این وطن ریشه